از میدون تجریش که خودتون رو به دزاشیب کوچه رهبری بنبست ارز برسونید، روبروی پلاک 1 که بایستید، خونه رویاهای خانم آقای نویسنده به روتون لبخند میزنه. خونه سیمین دانشور و جلال آل احمد. این ادیبان روزگار که داستان زندگیشون شنیدنی و خونهشون حتی بعد از رفتنشون هم دیدنی. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. جلال آل احمد و سیمین دانشور معروف ترین زوج ادبی تاریخ ایرانن. زوجی که به خاطر ادبیات کنار هم قرار گرفتن. از رنجی که میبریم مدیر مدرسه ستار سنگی برگوری از نوشته های جلال آل احمده که حتی اگر نخونده باشیم هم اسمشون به گوشمون آشناست. سووشون سیمین خانوم هم که دیگه گفتن نداره. نقل محافل اهل دلهای ادبیه. ولی راستی بجز این از این خانم آقای نویسنده چی میدونیم؟ بیاین به سال 1327 برگردیم. به اون بهاری که سیمین و خواهرش ویکتوریا سوار اتوبوس شدن تا از اصفهان به تهران برن. جلال 25 ساله بود و سیمین 27 ساله. جلال در اون زمان داستان نویس مشهوری بود که به تازگی از رنجی که میبریم رو درباره انزجارش از حزب توده منتشر کرده بود و روی ترجمه قمارباز داستایوفسکی کار میکرد. سیمین ولی هنوز شهرتی نداشت. اون تازه داشت به اصرار استادش دکتر فاطمه سیاح یه مجموعه داستان را آماده میکرد برای چاپ. خواهر سیمین ویکتوریا ماجرای آشنایی سیمین و جلال رو اینطور تعریف کرده: یه سال عید من و سیمین با عده‌ای از فامیل برای دیدن خواهرم به اصفهان رفته بودیم. 2-3 روز که موندیم تصمیم گرفتیم برگردیم. توی اون وقت سال بعید بود بلیت گیرمون بیاد، ولی چند تا دانشجو همون روز تصمیم گرفته بودن تا چند روز بیشتر تو اصفهان بمونن و بلیتاشون رو به ما دادن. واقعا دست تقدیر بود که این 2 نفر اون روز با هم آشنا بشن. سوار اتوبوس که شدیم یه آقای بسیار مؤدب و خوش‌تیپ بلند شد و جاش رو به سیمین داد. بعدم تا خود تهران درباره کتاب، نویسندگی و نویسنده ها حرف زدن. به تهران که برگشتیم صبح روز بعدش طبق معمول خواستم برم خرید که دیدم آقای آل احمد پشت در ایستاده. خیلی تحویلش نگرفتم و حتی تعارف هم نکردم. رفتم خرید و برگشتم دیدم سیمین لباس پوشیده و میخواد با آقای آل احمد بره بیرون. 2-3 روز بعدم اومد و گفت که میخواد همسر این آقا بشه. 2 سال بعد این 2 دللاده دست به قلم ازدواج کردن و زندگی عاشقانه و البته سخت اونا شروع شد. خانواده دانشور مرفه و تحصیل کرده بودن و جلال فرزند خانواده‌ای مذهبی بود. پدر و پدر بزرگش روحانی بودن و جلال یه مقدار از نگرش خانواده‌اش جدا شده بود. ولی ازدواجش با زنی مثل سیمین برای خانواده‌اش قابل پذیرش نبود و پدر جلال تو روز ازدواجشون به قم رفت و تا سالها حاضر به دیدار با اونا نشد. جلال بیشتر از 46 سال عمرش به دنیا نبود و در طول 16 سال زندگی مشترک این 2 صاحب فرزندی نشدن. جلال کتابی داره به اسم سنگی برگوری که توی اون از بچه دار نشدن خودش و سیمین شاکیه که 12 سال بعد از مرگ جلال و به وسیله برادر شمس آل احمد منتشر شد. ظاهراً این کتاب جزء یادداشت‌های شخصی جلال بوده که نمیخواسته تا زمان زنده بودن سیمین چاپ بشه یا تصمیم داشته تغییراتی توی اون بده و بعد چاپش کنه، ولی برادرش کتاب رو تو زمان نامناسبی چاپ کرد و باعث رنجش سیمین شد، به طوری که گفته شده سیمین هرگز شمس آل احمد رو نپذیرفت و عذرخواهیش رو هم قبول نکرد. خب برگردیم به ادامه ماجرای زندگی سیمین و جلال. سال 1331 یعنی 2 سال بعد از ازدواج، سیمین یه بورس تحصیلی از دانشگاه استنفورد گرفت. جلال رو تنها گذاشت و برای درس خوندن به آمریکا رفت. اون در تمام مدتی که توی آمریکا بود با نوشتن نامه جلال رو از همه ی رویدادهای زندگیش با خبر میکرد و از عشق بی حد و اندازش به اون میگفت و نوشته: جز تو هیچ کس به چشم من نمیاد. من وفاداری رو از تو آموختم که همیشه به عشقمون پایبند بودی و جز من به زن دیگه ای نگاه نکردی.
نامه‌های عاشقانه‌شون توی اون دوره الان تبدیل به کتابی شده به اسم نامه‌های سیمین دانشور و جلال آل احمد. ولی در این بین نامه‌ای وجود داره که موجی بزرگ به دریای عشق این دو میندازه و نشون میده اونطوری که سیمین فکر میکرده شوهر وفاداری نداشته. تاریخ این نامه به آخرای سال 41 برمیگرده، به سفری که جلال به اسرائیل میره و دلباخته زنی میشه که راهنمای سفرش بوده. سیمین با وجود سختی‌ها و بچه دار نشدن سطر به سطر زندگیش را عاشقانه مینوشت، ولی خبر این خیانت اونقدر اونو دلشکسته کرد که با نامه‌ای البته مؤدبانه دلیل این خیانت رو از همسرش جویا میشه. تو چه جور جلالی هستی؟ در این چند سالی که با هم هستیم باید متوجه شده باشی که من هرگز کوزه کسی رو نشکستم و در کوزه هر کسی که از من خواسته به حد توانم آب ریختم و اگر تلنگری زدم به کوزه نامردان بوده، اما نامردها معمولاً کرگدن‌هایی هستند که با کوزه بیاب ترکدارشان میتوانند همچنان به وقاحتشان ادامه بدهند. اما دست کم به گمان خودم در کوزه تو بیش از همه آب ریختم و حالا تو از تمام دنیا تنها کسی هستی که کوزه مرا احتمالاً زده‌ای شکسته‌ای. گیجت نمی کنم. نامه رسمی به من خبر داده بود که تو با یکی از راهنماهای آنها به نام هیلدا روابط نزدیکی پیدا کرده ی و اوقات فراغتت را با او می‌گذرانی. نوشته بود احضارش کردند و به او گوشزد کردند و عواقب کار را که از همپاشیدگی خانواده یکی از اعضای گروهی است که مهمان آنهاست به او یادآوری کردند و او جواب داده که زندگی خصوصیش به خودش مربوط است. از او پرسیدند که آیا این روابط جدی است؟ جواب داده نمیخواهم زن دوم هیچ مردی بشوم و علت این که به من هشدار دادند این است که بعداً گله‌ای نداشته باشم. اولین بار که سر و کله این زن در نامه‌هایت پیدا می شود وقتی است که می نویسی زنی 45 ساله و بسیار مهربان راهنمای ماست. جلال تو بچه دار نمی شوی، آن هم از زنی 45 ساله هرچند بسیار مهربان باشد. دکتر تاد در آمریکا به من گفت که خود من مثل یک گاو ماده سالمم. دکتر آلفردو در وین به خودت گفته بود و تو هم از همان مطب دکتر به من تلفن کردی و خبرش را دادی و پرسیدی آیا هنوز هم تو را میخوام و من با تو میاد در آموزشگاه پرورش اسب در وین گذاشتم و ساعتها با هم نشستیم و اسب‌های اصیل رو تماشا کردیم. ضمناً از شب‌ها و روزهای خوشی که با هم داشتیم متشکرم. از اینکه تنبلی را از سرم انداختی، از اینکه زندگی با تو برایم هیجان انگیز بود متشکرم. سهم من از عشق تو همین بود، از ابدیت هم همین بود و باز هم شاکرم. هرچه بود سیمین و جلال تا زمان فوت جلال با هم زندگی کردند. جلال بخش زیادی از خونه خودش و سیمین رو تو تجریش زمانی که سیمین در آمریکا بود به دست خودش ساخت. خونه ای که از یه طرف همسایه ابراهیم گلستان بود و از طرف دیگه همسایه نیما یوشیج. این خونه محل جمع شدن نویسندگان زیادی بود، ولی جلال خیلی زود تو سال 1348 به علت زیاده روی در مصرف مشروبات الکلی از دنیا رفت و سیمین به تنهایی تا سال 1390 توی همون خونه موند و نهایت تو سن 90 سالگی از دنیا رفت. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.